کسانی که مشکل قند خون پیدا میکنن یکی از اصلی ترین سوالاشون اینه که بالاخره ما چه میوه‌ای رو بخوریم و چه میوه‌ای رو نخوریم. توی این ویدیو حالا برای اینکه لیست میوه‌های خوب رو به شما میگیم 4-5 تا نکته هم بهتون میگیم که اگه اونها رو رعایت کنید تقریبا میتونید همه میوه‌ای بخورید. خب بحث در رابطه با میوه‌ها و رابطه‌شون با قند خون همیشه جذاب بوده، ولی 4-5 نکته اصلی ما بیشتر کار داریم. شاید اولین و مهمترین نکته میزان مصرف است. خب خیلی واضحه دیگه، اگه شما با چایتون 2 تا دونه خرما بخورید یا نصف کارتون خرما بخورید، خب قند خونتون متفاوت بالا میره دیگه. ولی مشکل زمانی پیش میاد که شما میخواید میوه‌های مختلفو جای همدیگه بخورید و نمیدونید که چقدر از این میوه معادل اون میشه. برای اینکه مشکل حل بشه، اومدن چیزی رو تعریف کردن به عنوان واحد میوه که هر یک واحد میوه تقریبا معادل هست با اینکه 15 گرم قند وجود داره یا 15 گرم کربوهیدرات وجود داره. به طور مثال 2 عدد خرما معادل یک واحد میوه است. از اون طرف 1 عدد سیب هم معادل یک واحد میوه است. اصلا من سعی میکنم لیست واحد میوه رو توی دیسکریپشن بذارم که شما اون رو داشته باشید. ولی خیلی راحت شما میتونید اینها رو جای همدیگه بخورید. یعنی اگه مثلا امروز میان وعده صبحتون شما 2 عدد خرما خوردید، میتونید به جاش 1 عدد سیب بخورید یا 1 عدد پرتقال بخورید یا نصف موز بخورید یا 7 دونه انگور بخورید. دومین نکته مهم برای ما میشه زمان مصرف. خب همونجور که میدونید ما در طول روز ممکنه هولوش 6 تا وعده داشته باشیم، یعنی 3 تا وعده اصلی که صبحانه، نهار و شامه و 3 تا میان وعده صبح، میان وعده عصر و میان وعده آخر شب. برای افرادی که قند خون دارن خیلی مهم هست که این فاصله ها یک فاصله های زمانی مشخص باشه، چرا که اگه پشت سر هم و نامنظم قند بخورن خب باعث میشه که قند خونشون به هم بریزه دیگه. و با توجه به اینکه ما تو فرهنگ ایرانی معمولا میوه ها رو تو میان وعده میخوریم، بهتر است که این فاصله ها حداقل 3 ساعته باشه. به طور مثال اگه میخواید میان وعده صبح میوه بخورید، حتما دقت کنید که 3 ساعت از صبحانه‌تون گذشته باشه و 3 ساعت به نهارتون مونده باشه. یعنی مثلا 7 صبح صبحانه خوردید، ساعت 10 میاد میوه‌تون رو میل میکنید و مطمئن هستید 3 ساعت میمونه و ساعت 1 شما نهارتون رو میل میکنید. این کار به بدن خیلی کمک میکنه که قند خون همیشه توی بازه نرمالی نگه داره، چرا که هر ماده غذایی که وارد شده بدن فرصت کافی داشته که قندش رو پایین بیاره. درست مشابه کاری که ما با داروها میکنیم. دقت کرده باشید وقتی دارو به شما میدن میگن هر 8 ساعت یا هر 6 ساعت این دارو رو مصرف کن که یک دوز ثابتی از اون توی خون وجود داشته باشه. سومین نکته مهم برمیگرده به اون شکل میوه مصرفی که شما دارید استفاده میکنید. همونجور که میدونید ما اشکال مختلفی از میوه در بازار داریم، از خود میوه کامل گرفته تا آب میوه ها، کمپوت میوه و میوه خشک. و حالا برخی اوقات میوه های یخ زده هم شاید توی بازار موجود بشن. در رابطه با انواع میوه‌هاشات بدترین نوعی که وجود داره برای قند خون آب میوه است، چرا که یک ماده مایع مانند و بدون هیچ فیبری شما میخورید و این باعث میشه قند خون خیلی زود بالا بره و اصطلاحاً پیک بزنه و باعث میشه که خب مشکلات انسولین و مقاومت به انسولین برای بدن شما ایجاد بشه. در کنارش کمپوت های میوه شاید رتبه دوم بگیرن از نظر بد بودن، به خاطر اینکه نه تنها خود میوه رو پختن، خب اومدن بهش شکر هم اضافه کردن و این باعث میشه قند خون خیلی بالاتر بره. در رابطه با میوه خشک اگر در مقدار کم استفاده بشه شاید زیاد دردسرساز نباشه، ولی معمولا اگه بخواید در مورد حجم در نظر بگیرید، یعنی 100 گرم میوه خشک معادل 100 گرم میوه تازه در نظر بگیرید، خب این میوه خشک قندش خیلی بالاتره دیگه و این تقلید شده و در این صورت میتونه مشکل زا باشه. و بهترین نوع حالت میوه کامل هست که شما با صورت خب تازه اون رو مصرف میکنید. آخرین نکته هم که خیلی مهمه بحث گلایسمیک ایندکس و گلایسمیک لود هست. این دو تا مفهوم بیشتر به معنای این هستن که اون غذایی که ما میخوریم با چه سرعتی قند خون رو بالا میبره. این سرعت برای ما خیلی مهمه. اگه یادتون باشه ما گفتیم میوه ها معادل دارن و ما میتونیم مقدار قندشون رو معادل سازی کنیم. ولی فرض کنید نصف لیوان آب سیب قندش مشابه هست با 1 عدد سیب، ولی وقتی شما نصف لیوان آب سیب رو میل میکنید قند خون شما خیلی زودتر بالا میره چون فیبری نداره و اصطلاحاً گلایسمیک لودش خیلی بالاتر است. این مثال دیگهش مثلا میشه 2 عدد خرمای خشک در مقابل با 2 عدد رطب. باز اون رطبه با اینکه قند مساوی دارن ولی باعث میشه که قند خون شما خیلی زودتر بالا بره، چرا که اون سرعت افزایش قندش خیلی بالاتر است. پس به این نکته هم باید در کنارش حتما توجه کنید. خب تا اینجای ویدیو چطور بوده؟ اگه به درتون خورده ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنت هم از ما حمایت کنید. خب در نهایت با توجه به نکاتی گفتیم ما میرسیم به یه لیست میوه های خوب مثل گیلاس، مثل آلوسیا، مثل زردآلو، مثل هلو، در کنارش مثلا سیب، گلابی، همچنین مثلا توت فرنگی، پرتقال و گیریپورو جزو میوه های خیلی خوب هستن.
حالا این نوع میوه‌های خوبی که گفتیم به این معنی نیست که شما بقیه میوه‌ها رو نمیتونید بخورید، یعنی نمیتونید موز، خرما یا مثلا شلیک بخورید. ولی نکته‌ای که داره، شما اگه بخواید یک میوه‌ای از اون دسته میوه‌هایی که اصطلاحاً میوه‌های بد هستن رو بخورید، حتما میاید برخی از نکات رو رعایت می‌کنید. یعنی اول مقدار کمتری انتخاب می‌کنید، یعنی میاید مثلا نصف موز رو انتخاب می‌کنید، بعد زمانش رو دقت می‌کنید که تا جایی که میشه با فاصله گذاری از وعده‌های اصلی باشه. یعنی مثلا 3 ساعت از صبحونه‌تون گذشته، مونده 3 ساعت به نهار و اون موقع میل می‌کنید و تا جایی که میشه سعی می‌کنید با ترکیبات دیگه‌ای باندش کنید که سرعت افزایش قند خون رو کاهش بده. مثلا اگه می‌خواید موز بخورید، اونو میاید با نصف لیوان مثلا شیر یا ماست می‌خورید که این چربی اینها به هم بچسبه و اون افزایش قند خون رو نداشته باشه. امیدوارم نکاتی که گفته شد به درتون بخوره.